اسمش غلامرضا بود. پسر رضاشاه و برادر ناتنی محمد رضا شاه. هیچ وقت شاه نشد ولی همیشه نزدیک بود. همه میپرسن چرا ولیعهد نشد؟ تو ارتش نفوذ زیادی داشت و بین مردم محبوب بود. حتی بعضی‌ها بهش میگفتن شاهزاده محبوب. اما یه دست پنهان جلوشو گرفت. قبل از شروع این ویدیوی جذاب لطفاً عضو کانال بشید و زنگوله کنار اونو فعال کنید تا هیچ ویدیویی از دست ندید. غلامرضا ششمین فرزند رضا شاه بود. تنها پسر توران امیر سلیمانی، دختری از خاندان قاجار و خانواده‌ای پرقدرت در سیاست ایران. سال 1301 وقتی رضاخان هنوز تاجگذاری نکرده بود، با ازدواجی سیاسی توران 17 ساله به اون ملحق شد. آیا عشق و رضایتی در کار بود؟ هیچ کدوم. فقط یه توافق سیاسی. 1 سال بعد غلامرضا به دنیا اومد. زندگی اون ظاهراً شاهانه بود. اما مادرش با کاخ کنار نیومد و وقتی غلامرضا هنوز خردسال بود، توران کنار گذاشته شد. غلامرضا تا 11 سالگی توی یه خونه جداگونه زندگی میکرد و برای درس هر روز به کاخ میرفت. بعداً برای تحصیل به سوئیس فرستاده شد. همون مدرسه‌ای که محمد رضا و علی رضا قبلاً توی اون بودن. اما چند سال بعد به ایران برگشت و وارد دبیرستان نظام شد. این تازه شروع داستانه. غلامرضا شاهزاده‌ای که در ظاهر درجه 2 بود، اما رد پاش توی مهمترین ماجراهای تاریخ پهلوی دیده میشه. غلامرضا پهلوی شاهزاده‌ای که سرنوشتش همیشه در سایه دیگران رقم خورد. جوانی که برای آموزش نظامی به آمریکا فرستاده شد و وارد مدرسه نظامی ویرجینیا شد. اما این سفر فقط برای درس نبود. با حمله متفقین و اشغال ایران، رضاشاه مجبور به کناره‌گیری شد. خاندان سلطنتی یکی یکی ایران را ترک کردند و غلامرضا هم همراه پدرش راهی تبعید شد. اول هندوستان، بعد آفریقای جنوبی. اما این سفر بیشتر شبیه یک کوچه بن‌بست اجباری بود. چون وقتی رضاشاه در تبعید درگذشت، غلامرضا تا 1 سال اجازه بازگشت به ایران نداشت و این نه به خاطر بیگانگان بلکه به دستور برادرش محمد رضا شاه بود. غلامرضا در ایران به سمت‌های تشریفاتی رسید، از ریاست کمیته المپیک تا باشگاه سوارکاران. با وجود درجه سرلشکری، هرگز فرمانده واقعی ارتش نشد. اما محبوبیتش در میان مردم و روابطش با نظامیان ساواک را هم محتاط کرده بود. ماجرای جانشینی شاه همیشه مبهم بود. پس از مرگ مشکوک علیرضا، نگاه‌ها به غلامرضا چرخید. اما مادر قاجاریش کافی بود تا او هرگز ولیعهد نشود. غلامرضا پهلوی شاهزاده‌ای که سایه قدرت همیشه دنبالش بود، اما هیچ وقت به آن نرسید. غلامرضا پهلوی شاهزاده‌ای که اگه فرصتی بود برای تاج و تخت تردید نمی‌کرد. اما با تولد رضا پهلوی در سال 1339 مسیر سلطنتش برای همیشه بسته شد. سال 1326 با هما علم ازدواج کرد. ازدواج سیاسی و نه عاشقانه. حاصل ازدواجشون دختری به نام مهرناز بود که در 3 سالگی درگذشت و بعدها پسرشون بهمن متولد شد. ازدواج اول دوام نداشت و هما علم خانه را ترک کرد. در اسفند 1340 غلامرضا دوباره ازدواج کرد. این بار با منیژه جهانبانی، دختر سرلشکر و خانواده‌ای آشنا با دربار. حاصل این ازدواج 3 فرزند بود به نام بهرام، آذر و مریم. این رابطه تا پایان عمر غلامرضا پایدار ماند. ظاهر اون نظامی بود، اما نفوذ واقعیش در ورزش و اقتصاد جریان داشت.
رئیس کمیته ملی المپیک شد. در 7 دوره المپیک و جام جهانی فوتبال نماینده ایران بود و در کشتی و سوارکاری و فوتبال نفوذ زیادی داشت. ورزش براش هم پوشش سیاسی بود و هم راهی برای افزایش محبوبیت و پرستیژ بود. او همچنین در تجارت و سرمایه‌گذاری فعال بود. از واردات و تولید تا زمینه‌های کشاورزی، کنترل انحصاری سیمان و پروژه‌های اقتصادی، نفوذ اون فراتر از ارتش و ورزش تا بازار تهران و تاجران قدرتمند گسترش داد. غلامرضا پهلوی شاهزاده‌ای با چهره‌ای نظامی، قدرت اقتصادی و شبکه‌ای پیچیده که همیشه در سایه اما تاثیرگذار بود. بحران مسکن برای خیلیا کابوس بود، اما برای شاهپور غلامرضا پهلوی یه معدن طلا بود. با زد و بند با شهرداری و مسئولا زمین خونه می‌خرید و می‌فروخت، در حالی که نقاب ارتش به صورت داشت. پشت پرده یکی از بزرگترین بازوهای اقتصادی خاندان سلطنتی بود. از سهام کارخونه‌ها و شرکت‌های بزرگ گرفته تا دریافت کمیسیون‌های نجومی از قراردادهای خارجی، حتی ماجرای معروف تراکتورهای رومانی که ساواک هم گزارششو داده بود، ولی شاه گفت تجارت آزاده. غلامرضا چمدون پول نقد از پاریس می آورد بدون اینکه کسی جلوشو بگیره. ساواک بارها زیر نظرش گرفت. حتی گمان شد که ارتباطاتی با شوروی و رومانی داره. اما اون قبل از رسیدن به هر خطری ایران رو ترک کرده بود. شایعاتی هم درباره مرگ جهان پهلوان، غلامرضا تختی و روابط مخفی با ستاره موسیقی گوگوش به او گره زده شد. اما هیچ کدام تایید نشد. بعد از انقلاب غلامرضا به پاریس رفت و بیشتر داراییش به اروپا منتقل شد. ولی عملاً محو شد. نه در جمع سلطنت طلبا ظاهر شد، نه به خانواده کمک کرد و حتی سالها سکوت اختیار کرد. سالها بعد او در سکوت و تنهایی با بیماری سرطان لنفاوی دست و پنجه نرم کرد و بالاخره در 11 اردیبهشت 1396 در پاریس درگذشت. شاهزاده‌ای که همیشه در حاشیه قدرت و ثروت بود، اما اثرگذار و مرموز باقی موند. شاپور غلامرضا پهلوی، مردی که روزگاری در ارتش، ورزش، تجارت و سیاست ایران نامی داشت، اما همیشه در سایه زندگی کرد. او در سن 94 سالگی در پاریس درگذشت و کنار مادرش ملک توران به خاک سپرده شد. مراسمش ساده و محدود بود و خبری از دربار یا رسانه‌های فارسی زبان نبود. در ذهن مردم، شاپور بیشتر با روایت‌های مبهم باقی موند. از اتهام فساد تا شایعه دخالت در مرگ تختی و کاریکاتورهایی که طمع و خساست اون رو نشون میدادن. او آخرین بازمانده مستقیم رضا شاه بود. کسی که نه مثل محمد رضا شاه حکومت کرد، نه مثل اشرف در سیاست فعال بود.